سالهاست در فضای سیاسی و اجتماعی ایران نام شاهزاده به شکلی پررنگ تکرار می شود. نامی که برای عده‌ای نماد امید است و برای برخی حتی تصویر یک منجی بزرگ. در شبکه‌های اجتماعی، بحث‌های روزمره و حتی در بطن اعتراضات خیابانی یک جمله مدام شنیده می شود. مردم خسته شدن، همه منتظرن شاهزاده بیاد. پس بالاخره کی میاد؟ این سوال ساده در دل خودش چند سوء برداشت جدی و عمیق داره. سوء تفاهم هایی که اگر روشن نشن، نه تنها مسیر تغییر رو هموار نمی کنن، بلکه جامعه رو بیشتر به سمت ناامیدی، سرخوردگی و چرخه‌ای پایان ناپذیر از انتظار سوق میدن. برای درک واقعیت، باید چند پرسش اساسی رو بدون هیجان زدگی و بدون تعصب بررسی کنیم. آیا واقعاً تاریخ مشخصی برای بازگشت شاهزاده وجود داره؟ اصلاً آمدن در این بحث به چه معناست؟ نقش مردم کجاست و نقش چهره‌های سیاسی چیست؟ و مهمتر از همه، چرا این انتظار طولانی مدام بین امید و یأس در نوسان است؟ در این ویدیو تلاش می‌کنیم به این پرسش‌های تعیین کننده پاسخ بدیم و گامی هرچند کوچک برای آگاهی و بیداری جمعی برداریم. پس لطفاً تا پایان همراه من باشید و اگر محتوای این کانال رو مفید می‌دونید، با پیوستن به بیراهه تاریخ از ما حمایت کنید. در ابتدا بهتره پاسخ خود شاهزاده رو درباره این سوال بشنویم. ایشون به صراحت گفتن: بازگشت من به ایران نتیجه تغییر شرایط است، نه عامل آن. همین جمله کوتاه کلید فهم این ماجراست. در دنیای سیاست، به ویژه زیر حکومت‌های بسته و سرکوبگر، هیچ شخصیت تبعیدی نمیتونه صرفاً با اراده شخصی وارد کشور بشه و معادلات قدرت رو به تنهایی تغییر بده. چنین تصوری بیشتر شبیه افسانه است تا واقعیت سیاسی. اگر واقع بینانه نگاه کنیم، سناریوها بسیار محدود هستند. تاریخ نشون میده تقریباً همه رهبران تبعیدی از آفریقای جنوبی تا اروپای شرقی زمانی به کشورشون برگشتن که یا حکومت سقوط کرده بود یا فرایند انتقال قدرت آغاز شده بود. بیایید کمی به عقب برگردیم. محمد رضا شاه پهلوی در دی‌ماه سال 1357 ایران را ترک کرد. نکته مهم اینجاست که او استعفا نداد، اما عملاً قدرت را از دست داده بود. با خروج شاه، رأس هرم قدرت خالی شد. مشروعیت سلطنت فرو ریخت، ارتش دچار تردید شد و دولت پشتوانش را از دست داد. کشور وارد مرحله‌ای شد که در علم سیاست به اون دوره انتقال قدرت میگن. آیت الله خمینی دقیقاً در همین مقطع وارد ایران شد، زمانی که قدرت شاه در حال فروپاشی بود. چه کسانی این فضا رو فراهم کردند؟ مردم. با اعتراضات گسترده، اعتصابات پی در پی، تظاهرات، ناآرامی و فشار اجتماعی، حکومت وقت رو فلج کردند تا جایی که ساختار قدرت از هم پاشید و زمینه رو برای ورود رهبر آن دوران فراهم کرد. اکنون 47 سال بعد، بسیاری معتقدند تاریخ در حال تکرار است. مردم از سیاست‌های حکومت فعلی فرسوده شدند. به اصلاحات درون سیستمی امیدی ندارند. فشار اقتصادی زندگی را دشوار کرده و اعتماد عمومی به شدت کاهش یافته. اعتراض کردند، سرکوب شدند. اعتصاب کردند، پاسخی نگرفتند. دوباره به خیابان آمدند و دوباره سرکوب شدند. حالا جامعه‌ای خسته، چشم انتظار یک نجات دهنده است و فریاد میزند: شاهزاده بیا و ما را نجات بده. اما بد نیست یادآوری کنیم که رضا پهلوی در 17 سالگی برای آموزش خلبانی به آمریکا رفت، بی آنکه تصور کند دیگر هرگز به کشورش باز نمی‌گردد. پس از آن پدرش محمد رضا شاه و مادرش شهبانو فرح عملاً قدرت را واگذار کردند و ایران را ترک گفتند. شاید اگر ولیعهد جوان آن روزها حتی در خواب همچنین آینده ای را می‌دید، دچار وحشت می‌شد.
امروز همان نوجوان در نگاه بخشی از جامعه به ناجی بدل شده، با انتظاراتی که بیشتر شبیه افسانه است تا سیاست. برخی تصور می‌کنند شبی می‌خوابند و صبح با صدای بلندگوها بیدار می‌شوند و اعلام می‌کند ای مردم، دیشب شاهزاده آمد و همه چیز تمام شد. تصویری شبیه فیلم‌های تخیلی. اما بیایید منطقی تر نگاه کنیم، سطح انتظار رو واقعی تر کنیم. چون در بسیاری از ویدیوهای مربوط به شاهزاده کامنت هایی دیده میشه که انتظار یک قهرمان فراانسانی رو نشون میده. کسی که به تنهایی کابوس 47 ساله را پایان دهد. این اتفاق نخواهد افتاد. خود او هم تأکید کرده که بازگشتش نتیجه تغییر شرایط است. تغییری شبیه آنچه در سال 57 رخ داد. البته با شکل و سازوکاری متفاوت. یک روند جمعی، مرحله‌ای با مشارکت مردم، نهادهای موقت، توافقهای داخلی و حمایت نسبی بین‌المللی، نه ناگهانی و نه مخفیانه. تصویر یک پرواز، یک ورود و پایان همه چیز بیشتر حاصل احساسات سرکوب شده است تا تحلیل سیاسی. سیاست با صحنه‌های نمایشی جلو نمی رود. با توازن نیروها و تغییر ساختار قدرت پیش می رود. آیا جمله صبر مردم سرآمده واقعیت دارد؟ بله، شاید احساسی به نظر برسه، اما ریشه در واقعیت داره. سالها فشار اقتصادی، سرکوب، تبعیض و بی‌عدالتی و بنبست سیاسی جامعه‌ای فرسوده ساخته. جامعه‌ای که از وعده‌ها عبور کرده و به دنبال مسیر روشنی برای آینده است. نقش واقعی شاهزاده در این معادله چیست؟ اگر اغراق رو کنار بذاریم، او نه رهبر مطلق است و نه ناجی مطلق. او نماد بخشی از اپوزیسیون، تلاش برای جلب حمایت بین‌المللی، تقویت همبستگی و عبور کم هزینه تر از وضعیت فعلی است. اما حقیقت تلخ این است: هیچ فردی بدون نیروی مؤثر در داخل کشور قادر به ایجاد تغییر نیست. تاریخ بارها این را ثابت کرده. مشکل اصلی کجاست؟ در خود انتظار. بخشی از جامعه ناخواسته مسئولیت تغییر را از دوش خودش برداشته و بر شانه یک فرد دیگر گذاشته. نتیجه چی میشه؟ او هم کاری نکرد، پس امیدی نیست. در حالی که مسئله ناتوانی یک فرد نیست، مسئله تعریف اشتباه نقش هاست. رهبر سیاسی موج نمیسازه، فقط میتونه بر موج مردم سوار بشه. بدون موج هیچ قایقی حرکت نمیکنه. بیایید نه بدبین باشیم و نه خیال پرداز. تاریخ مشخصی برای اومدن شاهزاده وجود نداره. اگه روزی بازگشتی باشه، نتیجه تغییره، نه علت اون. خشم و خستگی مردم واقعی است، اما انتظار منجی فقط انرژی جامعه رو تحلیل میبره. تغییر واقعی از دل جامعه آغاز میشه و هر چهره‌ای تنها زمانی مؤثر هست که پشتوانه مردمی آگاه، سازمان یافته و مطالبه گر داشته باشه. شاید مهمترین سوال امروز این نباشه که شاهزاده کی میاد، بلکه این باشه: ما به عنوان جامعه تا چه زمانی میخوایم فقط منتظر بمونیم؟ ممنون که تا پایان همراه من بودین. خوشحال میشم نظر شما رو هم بدونم. حتما در کامنت ها برام بنویسین.